سلام. سلام. خوبی؟ سلامتی؟ سلام. بخشید نبجر دست در نکنه. اینه نامنه شهر سیتایه چردم همو پیلیچو جدیه فروتم و یه مقداری آذرخانان رته حسابم و یه مقداری همو تیمو خانمی چمی آهن زفشوین آوردی همو یه مقدار رت بی حسابم دیرم تام نزنه گرون طوری نیست ده آهن دم خود نه ایباره هم زیبی حالا دمی روزل دیرون چه و جینی آشپالت سی جشتی گفتم حداقل بتونای پیله برون وینو دست در نکنه ممنون تو دنیا ممنون تشکری کنم وقت خانه خواهش کنی اختیار داری خدا احتیاط زنبی رفتم خونی المردم ها دیران چرای خونی المردمی آوردی دومی خاطر پیله لزم چردم دام شوینو راستی فاطمه خانم روز انی تلیوری سکار چون چه آذر خانم پیام هم دا روسی دعوت اون رو کارگاه تعطیل مزبونی ما رو بمونیم خونه ها بازم طوری نیست یعنی جایی کاری نیست داخل خونه ای جایی سراغ نداری؟ والا نه پرس نچردم البته بخوام پرس کنم حسه طوری نیست خیلی مشکلی نداره دست در نکنه خیلی ممنونتم خواهش دنیا ممنونتم خواهش این دستی موردی هم برای سیکنات باقلم موقعی سیتشونه چرا گای مادر بزرگمه بفرما مادر سلام خوبی؟ سلامت و ممنون سلامت بفرما بیا داخل همینه بیرون میزانه رفتم بیا داخل بیا بیاره بشی کنم خاله پلاتر از اینی چون من اگر پیل نوشته بود خیلی خانم پلاتر برای وسیله بسمه یعنی نه کاجری چه رو مادر نه کاجری چه رو جدیه چه روزم پاتم اندامش بی دیت روز جشن دنبال وسیله در خونی مردم همزا وسیله تریشی آرد راستی کنم اینه نه احتیاط می مخوام نرفتم ایزا آنه پلاتو خوشی سیوردشون تو احتیاط داری منارم و من 100 میلیون پیله نزایم من ثابتم می دیروز 100 میلیون در راستی خب 100 میلیون الان چم اوستان فلویچه برای دویمه باش با حال اینش بر از تو بیرن چه اسم پیلش خب باید تامم ماشون تخمینت نیلی بیام بیا یه روز اومم دوام چردی بعد از سختی نچونه چشیده نوسته دو خواستم خون تایستم بگن دو اومه بیومه سسی بچردی لا مشکل تتصنه مشکل تهمی دو تا آشپال و اینه وانه مشکل من الان مریضم خرجی ندارم اونه دامه ما در خیمی دیروز دیگم 100 میلیون پیل چه می نیسته پیل و یه دار من اجل تا یه سال 2 سال هم کار کنم خیلی همزا 100 میلیون نیداریم پیل کارجری ما نیا بوی میری هم بیه زایت ندانت حالا 2 میلیون 2 مایده هم 100 میلیون داشت ازنه هم بقیهش ادما خود ده بحثش سنه بحث نداره الان چه بخوایم بحث شکنیم بخوایم حرفی بزنیم حالا نشده بخوایم اختلافیتی ما بین میگویه شاید نفری کاری کنی من الان وست تاسو مردم خواهی خرجی خواهم خیلی حالا ما حتی کاری کنیم یا مریضی میگوید یا بده کوریتی بوید یا ای طوره چرا این طوره ای راست شدیم می آشپزخونه نکاشی چه هلا بده کاشیم تو فکر کنیم مثلا کاجری چی بوید کاجری هم تو هم کاری چه دی الان مادر بزرگ بخدا منم چه الان ای توی باید حرفی زنم ای توی باید رفتاری کنم تو کاری چه من الان دور مندی بینم پدر چه دور پدرش خاص مطلق چه دونه تو کاری چه دی تا دور نرم کاری چه من اصلا دیگه بینم نیچی جونسی دورم
الان میخوام خب الان راحت بدونم دستش حلقه خواهر راستی که دوئل زد پیشش دوئل اگه پدر ولیه الان هر کاری کنم چه روانی نبایم چه بتونم سپا خون واسم دوئل شیخاست التماسم که چه روزی بتونم دقیق زینب ببینم الان من معلوم چه دیگه دیرم دورم چیکو با پدرش تماس داری شب روز داشت زنجه الان یگو پدر زینب زواب گوشی تنیده ولی زواب گوشی مانه نیره خط چه عوض شده کار خوبشه چه خب تا الان تو منه کاری چه تا دوشه با الان خواهی بیتو من یه روز دور ببینم یه روز دو روز هم بیا تیمو من آرامم من مادرم برای شکایت شکل بگم مال دختر من اقلا بیل به ملاقات من مانه چه گفتم برای من به چینم شکایت زیر سر پرندم ولی به هیچ این رازی نیوگویه نگه من دختر من نیرمت الان التماس همه چی شوری زنگ زی من دیگه خاص شکایت چیه دوال من باید تکمه چونکی من بچه بورم ولی هم قولم دا گویی هم گناه داره هم مادره یه وقتی هم ویل بیا پیشش دیوی تسخیر من نیلش بیا مشت بقصری اجازه نیراتی پدرش نیگفتی نونو فاطمه خونه زنده این ناره نونو میره زا فاطمه نیرو میره بینو شکنو از یه حرفه نیرفتی نیگفتی هم مدرج زم نیچه هرچه مو فرزند سیخواه تو کاری چه دی چه مدرج بر علم زم چه تو نامه و هل نستری چه در چنانی چی دوار موت نیرم دست نداشتی چه دست رای دوارش بیوی اگر نامه بستیلی شاهد بداشتی میگفتی من شاهد دارم نامه دارم چی دوار من نیرم به تو خب نه نامه نه شاهد نداشتی دی خواستی دوار چه بری تو فقط بیدی تنقای شاهری دستی ها پنگه دوار میخوام هم بر علم بیدی این برای شکانیک من فرزند پدر نیترم با تو یه سیه مادری بروش نیته پدرش بروش من با پدرشان گفتم یا مادرشان گناه داری یعنی وقتی بیل ملاقاتش بیا یا ای بیار یا هنه بیل بیا من نه از قیمت سمی دشکال و دشکال سکو بگه مامو دوال هنی من هم بزرگش شدم بچه من هست مش کازه مثل پرنده پاره تن و چی دنبال شه یه سال داری که هی ماما تو کاری چه دی چه بردش هیچ وقت نیترسمه بسونش قانونی سرش قانون کوری بی قانون وقتی تو راتی گفتی تو راتی نجای دی دستش من نجای به علم دی و دستش قانون قبول چه بی خوش رانه بلاد بی خوش نیترس هرچه مو خوش بس خوش تقلا کنه تو رانمایی شدی تو بیدی همه هر دنبال پستر مراتیش گفتی همه نجای زن چه دیستیش وقتی چه باش نساختی وشته و ساختی بلیش چه دیدوش هم بسری مرین همیش سری در مرین نیست سری وقتی که میرین ایدون بسمه ای خام گزبر بگی تگری گذشت کسی دورم بیا پیشم پاپرنه گفتم این چند سال تخون بی به خاطر چه مریم اوش نسترم گم مریم نیخوایم دور میخوایم اگر چه رئیس مقصر نمرشکاس کبرد وطنه قانونا یه دو بورسته تو یه دو بورسته بزرگ ولا عرباس نوبی شاید دوستش بخوا خشناسا بود آیا مادرم گناه دار بیا پیش مادر تو دونی تو خود الان دونی یه بلجه خالی خون برنه تو چقدر هزینه و تیسونه دادگاه هزینه خواهی شکایت هزینه خواهی میازنیم برن کور بیارم این همه درد رنزه بچشم درد بچه خبال بچش خب باید حداقل تو یه شاهدی سیمه بریم شاید بانسه بگه باید دوشی من الان در زمینه و تخریرم در الان در خونه با خون دارم زنده با خون دارم هیچ اومگه دو دختر نکنه چون که گفتم فردا یا گناه داری یا
با همه دعوای کنی که دور مبه دور میخوام یه ببینمش قول داگم حتما ایلان بیای سچ نامه متسکنم ستاسکنم مادر بزرگ سکر مداری زمینه نامه و تی سیران پیلوت دام مریم دام داشتن میدون دای مریم هم بازی دمت دم آده ارتش هم میدم شخود ولی خواهش اتی که هده اقل بگه ها این زمین مال خشده این زمین خریده خدونه ده همه دونه چه خیش تا بری دور من بیاتم چه چی همه که هست. میدون و تو میدون همه چه بیاده ساعت دونه چطور مهی این زمین مدرعی دوری خریدیشه خب چی نامه دونه خب تو اجر کسی مدر خونه شاهدی خاص یا مثلا پشت زور چه بگه ها چه بینه دور من هم بیاتم بره من میتونم بگم نه خدا را خش نمیاری یه کار یه قانونی رو بیده یه دولتی رو بیده یه مدرچی رو بیده هرچه دیگه چی نیسته این خشه من یه خورده ناراحتم مریضم خیلی آزم دارم این حالی انده هم کاری نداشت الان نجشتم و ایستادم برست دارم خیلی هم دار شدم می بمرد میشه تلویزیونی خوصیم و در قیامت بیومد گفتی تلویزیون ببینم خون بیشام گرسنه میخوصم اما تلویزیون گردن اونو کاش در حق من میخ بچه دیگه میگفتی حداقل یه مادریه گناه داره بچه ارزام میکنم به خدا قسم این قرار تلاش کردم باش گدام الان درست تو پدری حق این پدری اما این هم مادر من خواه مادرم هیچی خواه خوش نه مادر بود ولی مادر و خواهرم قسم اگر او قسمه خوش بده کاشون که من حتما دختر چی بردم دختر یه خیلی دوره دروش چی او ول کنیم بیا الان بچه نارون کارش ندارم بیا همون دختر چه بینه دخترش هم خواست بیام بیاد وقتی توریده من بگفتم نه نه اصلا نوع کورونه رفته کورو اسلام رفته خدا دونه تهران رفته خدا دونه شهرستونه رفته خدا دونه بروزه رفته شهر کور رفته من اصلا نوع کورونه و بلیت چه نباید در یه آدرسی بزو و یه چی بپرس شاید کسی خبر داشته من هیچ خبرش ندارم هیچ آدرسی اش ندارم یه هیچ روزی چه اومایی دوره بود اصلا و من زنگ نزد تو اون روز گفتی زنجه میزنه زواب میده تی از اون گونه زواب منیره نه دون زنگ زید دون دور میخوام بود که خانه پراتور اصلا باش دست داری خوش یه روز دیگه خون زنجش زمان باش حرف بزنم زوی منیده امروز دیگه نه مادر بزرمه کاری هم ندارم تو خودی مادری باید منت درش کنی باید درش کنی که من مادری هم دلم سیبته میسوزه دلم تنجی بو سیبتم دل میخواه روز بتم بیا ببینمش خب وقتی پدرش راهش دید بیا مثلا مقصرم تا اگر تو مادری بته خیلی همزه چی بته همون چی بگی بته نیخواد چی بته تی خیلی نیخواد تا پر راستی بیخو بته دار خود تو نیو بویم هزینه خواهی بزنش با هزینه خوابی های بعدش همه هزینه نراش بو زنده کناسی سیسنو همه فکر چیزی که می بخشه نای همزه بدبخت بیچاره این هم گناه دار نامه هیچی نیخوام بخنم صاحب رای بچه نبیان بچه زنده ای خواهی بچه آسایشی خواهی سری که خدا یافره بیروزه نیک قربون خدا بران خدا هم بارون هم بنزه خوشک سولی عمر رسی 300 تا سر چشمه راسی تو تنهای سی همه چسته ولی سی ما عالمه چه فقیر پشکوییم ده خیلی سخته بچه دوری خیلی سخته سیما تو به خبر غلاسی سه یا غلاسی بمید هرچی گسنهی بمید هرچه بو باید فیچ آینده شکنه
ولی من نیام پیشه چه تمه بوده ناراحت بود. یعنی داخل خونه خواهم هم فکر هستیم هم گناه داریم. یعنی جیوم میگم همچنین کاری این نامرد وای من قسم خورد. یه حتما این دختر چه بردم باید پیش مادر شم بیاد. ایستی چی نامه من هم زد کنم. و همه جردیه دست دفته زن جشیدن همه جردیه گوشینه نه داشت برای شکار سکن گورت بنه. قانون نی برای چه اصلا مادرم دو فرزنده نبینه. مادرم ذلیله پدر برگزه. از کار مادره. من خیلی ناراحتم. طوری نیست حالا طوری خراخشی خواهی تو همش حقت و ماست این مکن نافیل منه مکن هم نیش کنه نافی میکنم دویش میخواستش سلام. زنبه خشمه خوبی؟ سلام این کتا یاری سلام ماشی چه باید بی؟ این هر بلیه چیل هر داری بزن یک کن برای تاکسی میخواستم با ماشی فعلا بیام دیگه ماشی خود خرابی با یه تاکسی لایان رو گودی لنور آن داشت یه ماشی دیگه دیران سوزن همه چی رو غیر گوز خوی خانه کرد خوبی سلامتی باشه توی رو چیزی توی من لا نه نکرد مثلا درس کردم انزد مادر جانش هستم بریم خب مشکل داره دبت تلیو او گنینه بیا نه او گنینه بیا دست که من گنینه بیا من بیا مادر بیا بشی بیای بال مولا مرزن بیزن مربر میشین عباد جواب اون دار خوشیدم دو تلیش ما خونم عبرش نه بخت ما بینتون خشی مرسی میتوی سوزیه فأنت خميس تزعل جروتي شلون اللي بلان كم نورو نقول بشنو أنا فترة زعمت شيء زانو أشتغلتي هزینه کاجری هم چه چندان بیراتن بیا حسابش دوستیم بگه والله نمیبره یه مردمی دست دنه خواهش رو کارگاه تعطیل بینه راسته کار زون تایی بیش رو راسته کار نه نخردیم؟ نه زرا برنز دم چه بیران که بیو بوه برام بیارم؟ بیوی تا کامپوت من ساله عمرت زرا خود برنز بیارم؟ هذه دراسة شبيه لما جدا نهار دراسة مكو
خوش بخیره خوش بخیره اوشو بزنم بیارم؟ ترشی؟ همه غذا خوبه؟ نه؟ همه تا بخیر خیلی ممنون آخر بازار شاملی نمید. برای تریشه لوازا بوده؟ این 5-6 ساله هشمان. ها؟ 5-6 ساله هشمان لیبرن. تا اینو بخوام آماده بود. اونو نیبرن. اونجا هم هست نفساره دیگه خیم اینا یه چند تاش گفتن تلیچه راست کسیمون ولی تلیچه خیلی گوزه خواد خیلی گوزه نوردیه الان میاد. میخواد. میخواد انجام هی میدم. نمیمت تک بخوری؟ انجام میدم. نه لازم اصلا حواس نمیرم که سعی سنگینه اگه تنور که بایی کن فرما بیا خانم خیلی ممنون ناخدم بیا نمیخواد ممنونشتون چرا رفتی بی خیابون؟ نه ناخدم سیان خیر سویان خیلی. سوی بیارم نه بخواست ای بخواستم برای سنتومه که. حالا سوی خیلی؟ سویان تمام 2 ساعت میکنم. شخصی رو اصلا اماره میدون من بخوام کاراش انجام برو این راستی صبح اینا فقط پاشو کنم امارشو کنم واقعا نوازه چند تا دوریم. چه داری؟ بشین. باید در بشینم مستمعه بتون تا بشینم تیپ بخوری کار من انجام
بینه همه زیان سیتیلی چنزه لای خوردش گل چلمی درست کنم خراب انخنی بود نه موزه تو چیدم؟ یا نه سلام نه سلام خوبی؟ چیه؟ فرمولایه نه؟ خوبی؟ نه چی دا؟ یه پیاز سنجی نبیه نوریشون؟ تیسی بیاریشون؟ ها نه خیلی کنی که میشه دام؟ یه تی بیا ای از خاله لپتاپ کنیم نش باید چه سوگینه؟ تو که خیلی وسیله شنوردی چی خیلی؟ گل چلم ستارو سفیرو جرمی اینم داری چه اسمش لبو وای لبو هم داری بیا تا قالی ایجاد کنم خالی توی هستم برو تو رفیشون خرابه اصلا اون اوتو سینه رو بیاری بابیشی خبره که ایوه دین ازا برای این مالا نیشتانسه غریبی چه دست رنک و؟ چویه نه نشانسی توی بخره نه گاو چرا آبشو گاو دوسته ماشا گاهی سری کش میشه در میخه؟ نه خرابه نه ازش خرابه زراش شد سی پختن تو صبح آمشو سرام نه؟ نه نیتام برم بیرون میپزیشو؟ نمی داخل آشپزخونه گاز اینو مجید آنته یا اوشا بریزی نیتام برم به در هوا سر ننزه سیکن من اساسیه دارم یه زمان یکی هم بیایی بته گو قرار یه چی بیاد سنه بسینه با هم برای مشروم بیا برامش بگم بیا خدا یه چی بیا یه کاری کن در کسی هم سنه بخواه پیشرفتی که میوزنه دی تاریخ نی الان رو میارمش من دارش بینه من بخوام بریزم من اصلا دوش از دیروز تا حالا بری همش هم به خاطر آب سرده باشه الان تا برن سی همسایه کار کنی بیا یه سیلیش کنی نه کی وقت را داد سلیرو اصلا باید کنم بون بره فرمون اگه چند خیلی را ببرزی همین یه چی کافیه ولی عدیم نره چون چی رو خویه خورده ای ولی این سنجر مال چند نیسته او خاک مال چند تو
من بتونی هر چی رو دید سمت بالا بود بسته ده لما یه خاچ نخوام بریز میرو یه پرو بود یه زیادی این گوشه با بریزی که خوش وجه چشم ما یه همسایه بغلی توی صحبت سوالای بعدی هم شروعش کرد باش دست در ما کسی نگم حافظه هم بود چشم میان درست دست در نگم داشتن راحتی مثلا روی سی خاچشینو باشه واسه کسی میرو صحبت ما سوالای میچینه چلی الان داخل مغازه ما بخش نیکنه من چی مشکل نی باش ما دست در نگم کبوچه؟ گو انشالله 5 فردا کاشتی بیا فعلا هم سایه بقیلی توی کاری که تا پس فردا کار داریم خب خانم بنن کاری با من روری ابری؟ چون چه شو بیره و شو نخواست فعلا خدا